آلبرت انیشتین جمله ای ماندگار دارد: همه چیز انرژی است. کافی است فرکانست را با واقعیتی که می‌خواهی هماهنگ کنی و آن واقعیت مجبور است که اتفاق بیفتد. اما اگر این حقیقت است، چرا بیشتر آدم‌ها هنوز در چرخه تکرار و رنج می‌مانند؟ چرا میان خواستن و رسیدن همیشه فاصله ای دست نیافتنی وجود دارد؟ شاید چون ما فقط سطح را تغییر می دهیم، در حالی که ریشه واقعی در لایه‌های پنهان کوانتومی نهفته است. در ویدیوی قبلی از اثر پروانه‌ای گفتیم. اینکه چطور یک تغییر کوچک در فکر یا احساس میتونه موجی بزرگ توی زندگی بسازه. ما نمونه‌های واقعی دیدیم. آدم‌هایی که با همون تغییرات ظریف آینده خودشون رو ساختن. اما اون فقط شروع بود. فقط یک دروازه. حالا وقت عبوره. این بار نه فقط درباره اثرگذاری، بلکه درباره منبع اثر حرف میزنیم. جایی که دیگه رفتارهای بیرونی کافی نیست. جایی که هماهنگی قلب و ذهن، ارتعاشات درونی و اتصال فرکانس ما با میدان کیهانی سرنوشت رو رقم میزنه. اینجاست که یک حقیقت عمیق روشن میشه. تو فقط یک فرد جدا نیستی که دنبال خواسته هاش میدوه. نه. تو بخشی از یک آگاهی بزرگتری. ادامه ارتعاشی هستی که از قلب کیهان جاری شده و حالا به شکل تو بیدار شده. اینجاست که فیزیک کوانتومی و عرفان در یک نقطه به هم میرسن و هر کسی این رو بفهمه نه فقط زندگی خودش بلکه معنای حضورش توی این جهان رو دگرگون میکنه. در این ویدیو ما ابتدا میفهمیم که در سطح فردی چگونه توجه و کیفیت ناظر میتواند به عنوان شرط اولیه سرنوشت تو را بچرخاند. پس از آن وارد فضای هیچ میشویم، جایی که سکوت آزمایشگاه کوانتومی برای آگاهی توست. سپس خواهیم دید که وقتی یک نفر تغییر می کند، چگونه موج آن به میدان جمعی منتقل می شود و به بیداری اجتماعی شکل می دهد. و در این بخش مثالی روشن از کشور خودمان ایران خواهیم داشت. در نهایت به جایی می رسیم که جهان از طریق تو بیدار می شود، جایی که انتخاب‌های کوچک تو با آگاهی کیهانی یکی می شود. و حالا پرسش کلیدی: اگر هر تغییر کوچیک در درون ما پژواکی در کل جهان داره، آیا این مسیر فقط برای خود ماست؟ یا بخشی از یک بیداری بزرگتره؟ بیداری که میتونه آینده بشریت رو تغییر بده. فکر کنید در فیزیک آشوب یک اصل ساده وجود دارد: همه چیز به شرایط اولیه حساس است. یک تغییر کوچک در آغاز می تواند سرنوشت کل سیستم را تغییر دهد. حالا همین قانون را به زندگی شخصی خودتان بیاورید. آن شرط اولیه برای شما چیست؟ توجهتان. نه صرفاً خواستن، نه تکرار جمله‌های زیبا، بلکه کیفیت توجه. اگر توجهتان پراکنده و مضطرب باشد، مانند نویزی است که از همان ابتدا مسیر را منحرف می کند. اما اگر آرام و دقیق باشد، مانند یک اختلال ظریف و هدفمند وارد بافت تجربه می شود و سرنوشت آن را تغییر می دهد. اینجا باید از خودتان بپرسید: توجهتان اکنون کجاست؟ آیا بر شواهد گذشته متمرکز است یا بر امکانی که هنوز به ماده تبدیل نشده است؟ زیرا اگر بر گذشته قفل شده باشید، طبق اثر پروانه‌ای آن در حال تنظیم شرایط اولیه دیروزتان بر فردا هستید. و اینجاست که اثر ناظر وارد می شود
فیزیک کوانتوم میگوید تا پیش از مشاهده همه چیز موج و احتمال است. اما هنگامی که ناظر نگاه میکند موج فرو میریزد. یک مسیر انتخاب میشود و ذره پدید میآید. زندگی دقیقاً همین گونه است. هر بار که با حضور آگاه به یک امکان نگاه میکنید به آن احتمال وزن و اهمیت میدهید. ولی چرا بسیاری نتیجه نمیگیرند؟ برای اینکه نگاهشان پر از انکار است. به آینده مینگرند اما درونشان همزمان ترس و شک را تماشا میکند. ناظر در اینجا دو پاره می شود و موج به هم می ریزد. جو دیسپنزا همین نکته را به زیبایی بیان کرده است. میدان کوانتومی به کلمات تو گوش نمی کند، به فرکانس وجودت پاسخ می دهد. اگر درونت هنوز در ترس و در کمبود زندگی کند، هر قدر هم که بگویی من ثروتمندم، میدان تنها همان ترس را دریافت و بازتاب می کند. اما همان لحظه ای که حتی برای چند ثانیه واقعاً حس کنی آزاد، کامل و هدایت شده هستی، همان لحظه این بال پروانه است که می تواند آینده‌ات را دگرگون کند و این دقیقاً همان راز شرایط اولیه است. حالا بریم سراغ اثر زنو. در فیزیک میگن اگر مدام یک حالت رو تحت نظر بگیری، حرکتش منجمد میشه. در زندگی هم همینه. وقتی هر روز با اضطراب میپرسی چی شد؟ چرا هنوز نیومد؟ در واقع داری خودت روند رو استاپ میکنی. اما ضد زنو یه چیز دیگه میگه. اگر نگاهت درست باشه، گذار حتی میتونه سریع‌ترم بشه. یعنی چی؟ یعنی توجه رو تنظیم کن، بعد رها کن. رها کردن یعنی این که نویز رو پاک کنی. نه انفعال، نه بیخیالی، نه انرژی منفی، بلکه اعتماد. چند بار شده وسط مسیر با نگرانی و وسواس خودت جلوی حرکت رو گرفته ای. و حالا میرسیم به دکوهرنس. توی فیزیک وقتی موج‌های کوانتومی در تماس مداوم با محیط باشن، خیلی زود فرو میریزن و به حالت کلاسیک برمیگردن. یعنی اون ظرافت و اون امکانهای تازه دوام نمیارن. در زندگی ما هم دقیقاً همین اتفاق میفته. هیاهوی ذهن، خبرها، ترسها و شبکه‌های اجتماعی. حالا فکر کن هر ایده تازه‌ای، هر احساسی که میتونه آینده‌ای نو بسازه، زیر فشار این سر و صدا خفه میشه و دوباره تبدیل میشه به همون الگوهای قدیمی. پس سکوت ضروریه. فضای هیچ فقط یه واژه شاعرانه نیست. یه آزمایشگاه واقعیه. جایی که برهمکنش‌های اضافی خاموش میشن و اون احتمال‌های ظریف بالاخره فرصتی پیدا میکنن برای ریشه دووندن. حالا از خودت بپرس، محیط درونی و بیرونی تو چقدر نویز داره؟ کجا باید سکوت بسازی تا امکانهای تازه دوام بیارن؟ قانونش ساده است. تغییرات بزرگ همیشه از کوچک‌های دقیق شروع میشن. کوچک‌هایی که شاید اول پیش پا افتاده به نظر بیان. اما درست همونها شرط اولیه تازه رو میسازن. یعنی چی؟ یعنی به جای اینکه توجهت روی کمبود باشه، فقط یکم جابجاش کن و بذارش روی امکان. یعنی وقتی آینده رو میبینی، انکار رو کنار بزنی و خود امکان رو ببینی. یعنی بعد از کاشتن بذر دیگه با وسواس نری سراغش و اجازه بدی فرایند راه خودش رو بره. یعنی در دل شلوغی روز چند دقیقه سکوت بسازی تا امکانهای تازه دوام بیارن. اینها حرکتهای دقیق و کوچک هستن و هر کدومشون میتونه همون بال پروانه‌ای باشه که مسیر زندگی رو کمی کج کنه و به جایی تازه ببره. جابجا کردن کانون توجه از کمبود،
به امکان. دیدن خود امکان بدون سایه انکار. رها کردن وسواس نتیجه. ساختن شکاف‌هایی از سکوت. اینها هیچ کدوم شعار نیستن. اینها شرط‌های اولیه مسیر تازه هستن و هر کدوم میتونن یک بال پروانه باشن که زندگی تو به مسیر تازه‌ای ببره. و حالا انتخاب با توئه. اگر قرار باشه همین امروز فقط یک تغییر کوچک رو بسازی، فقط یکی، اون کدومه؟ تغییر کانون توجه، رها کردن وسواس یا ساختن سکوت؟ همین یک انتخاب کوچک میتونه آغاز اثر پروانه‌ای در زندگی تو باشه. شرطهای اولیه رو دیدیم. کیفیت توجه، سکوت درونی و اون جابجایی‌های ظریف که مثل بال پروانه میتونن مسیر رو تغییر بدن. اما یادت باشه این تغییرهای کوچک زمانی قدرت واقعی پیدا میکنن که در جایی خاص جاگذاری بشن. جایی که بهش میگن فضای هیچ. به ما آموختند که برای رسیدن به خواسته ها باید تلاش کرد، جنگید، هدف گذاری و برنامه ریزی کرد. اما این نسخه فقط برای ذهن خطی کار می کند، ذهنی که نتیجه را می بیند، نه فرکانس را. در میدان کوانتومی واقعیت از بودن زاده می شود، نه از خواستن یا داشتن. بودنی که از همزمانی فکر و احساس شکل می گیرد، از لرزش قلب و از ارتعاشی که در هر لحظه به میدان هستی فرستاده می شود. هر فکر، هر احساس و هر باور یک سیگنال است و میدان تنها به همان سیگنال پاسخ می دهد. اگر درونت هنوز از جنس ترس و کمبود باشد، گذشته‌ات دوباره فعال می شود. و اگر ارتعاشت را تغییر دهی، آینده ای تازه فرا خوانده می شود. پرسش اینجاست: سیگنالی که امروز فرستادی بازتاب کدام جهان است؟ آینده ای که می خواهی یا گذشته ای که از آن فرار می کنی؟ در جهان کوانتومی همه چیز فقط احتمال است. موجهایی در نوسان که هنوز واقعی نشده اند. وقتی فرکانس تو با یکی از این موجها همراستا شود، آن احتمال فرو می ریزد و به زندگی تو وارد می شود. و این همان لحظه است که به هیچ نزدیک می شوی. نه یک خلأ مرده، بلکه رحم هستی. جایی که هنوز ساده نشده ولی همه چیز ممکن است. تصور کن اگر همه نقش‌ها، خاطرات و حتی خواسته هایت را زمین بگذاری، چه میماند؟ فقط آگاهی خالص. نه فکر، نه زمان و نه مکان. فقط حضوری که خودش را میشناسد و آن هیچ است. همان بوم سفید آفرینش. یک سکوت باردار و یک سیاهی پر از امکان. و درست همینجاست که آینده واقعی تو آغاز می شود. هر چیزی که می خواهی پیش از آن که در زندگیت ظاهر شود، اول باید در همین میدان ساده شود. ولی برای ورود به آن باید یک قدم از هیاهوی ذهن عقب بکشی. برای این کار زمانی آرام را انتخاب کن. صبح زود یا شبی که همه چیز خاموش است. چشمانت را ببند. نفسهایت آرام می شوند. ذهن تو کم کم عقب می نشیند. بگذار هر فکری بیاید و برود، درست مانند ابری که در آسمان محو می شود، ولی تو باقی می مانی.
حالا بدن شروع به محو شدن می کند. احساس می کنی که وزن نداری. مرزی میان تو و فضای اطراف نیست. تو در دل تاریکی بی انتها معلقی. نه گذشته ای وجود دارد و نه آینده ای. فقط حضوری خاموش که خودش را می داند. و درست در این نقطه است که به هیچ رسیده ای. به رحم خاموشی که همه چیز از آن زاده می شود. آن بوم سفید و سکوت باردار و تاریکی پر از امکان. حالا دستت را بر قلبت بگذار. اجازه بده نوری بی دلیل از درونت بتابد و حس کن که عشق از آن جاری می شود. سپاس جاری می شود. احساسی از امنیت. بدون هیچ دلیلی، بدون هیچ اثباتی. نور خود را رها کن تا در میدان کوانتومی پخش شود و همانجا بی هیچ انتظاری احساس کن که چیزی در حال بازگشت است. هدیه‌ای که نمیدانی چیست، ولی میدانی که از منبع میآید. اینجا دیگر دعا نکرده ای، خواهش نکرده ای. تو فقط فرکانس خود را، نور خود را فرستاده ای و آن را به جهان سپردی. از این لحظه به بعد جهان شروع می کند به پاسخگویی و تو فقط تماشا می کنی که این ارتعاش تازه چگونه در زندگیت شکل می گیرد. از همین لحظه تو طعم هیچ را لمس کردی. جایی که نه گذشته معنا دارد نه آینده، فقط یک حضور خاموش است که می تواند خالق شود. اما پرسش اصلی اینجاست: چطور می شود این تجربه ظریف را از دست نداد؟ چطور می شود آن شرط تازه درست در فضای هیچ بارگذاری شود تا مانند یک بذر واقعی در خاک زنده بماند و رشد کند؟ اینجاست که به نقشه عبور از هیچ می رسیم. خیلی ها همه چیز رو درست انجام میدن. توجهشون رو جمع میکنن. ذهن و قلب رو همسو میکنن. حتی سکوت پیدا میکنن. اما باز هم نتیجه‌ای نمیبینن. چرا؟ چون شرطهای تازه‌شون رو در جای اشتباه میکارن. مثل اینه که بخوای یک دونه ظریف رو وسط یک بازار پرهیاهو بکاری. هرچقدر همون دونه ارزشمند باشه، توی اون شلوغی مجال جوانه زدن نداره. اینجاست که چیزی به نام فضای هیچ وارد میشه. نه یک اصطلاح شاعرانه، بلکه یک بعد واقعی. جایی که سکوت نویزهای جهان رو خاموش میکنه و امکانهای ظریف فرصت پیدا میکنن ریشه بدوانند.
فیزیکدانها بارها دیدن در آزمایش‌های کوانتومی نتیجه به لحظه مشاهده بستگی داره. 1 ثانیه زودتر یا دیرتر و سرنوشت آزمایش تغییر میکنه. در زندگی هم همینطوره. تو نمیتونی وسط استرس، وسط ترس یا شلوغی ذهن شرط نو بذاری. اون لحظه ها مثل یک دریاچه متلاطمه، هر تصویری بندازی موجا خوردش میکنن. باید صبر کنی آب بخوابه. صبح زود، وقتی جهان هنوز نیمه خوابه، یا درست قبل از خواب، وقتی موجهای مغزی آهسته میشن، یا شاید توی یک پیاده روی در دل طبیعت. اون لحظه ها پنجره های طلایی هن. همون جاست که یک فکر تازه میتونه مثل بذر در خاک خیس بشینه. اما یادت باشه بذر فقط کلمه نیست. میدان کوانتومی با جمله های قشنگ کار نمیکنه. به فرکانس تجربه واکنش نشون میده. تصور کن کسی سالها درگیر بدهی بوده. هر شب فقط 30 ثانیه قبل خواب چشماشو میبنده و حس رهایی مالی رو تجربه میکنه. نه به عنوان آرزو، بلکه مثل اینکه همین حالا اتفاق افتاده. 3 ماه بعد از جایی که اصلاً انتظارش رو نداشت، پیشنهادی دریافت میکنه که مسیرش رو عوض میکنه. یا مردی که بعد از یک بیماری طولانی هر شب حس سلامتی رو در بدنش زنده میکنه. نمیگه من سالمم، بلکه احساس میکنه بدنم همین حالا داره نفس تازه میکنه. چند هفته بعد پزشکا از بهبود غیر منتظرش شگفت زده میشن. اینجاست که اثر پروانه‌ای رخ میدهد بدون نیاز به حرکتی بزرگ و فقط با 30 ثانیه حس واقعی. اما اغلب آدم ها همینجا شکست میخورند. بذر را میکارند ولی هر روز زمین را میکنند تا ببینند جوانه زده یا نه. و همین کار ساده همه چیز را منجمد میکند. در فیزیک به این اثر زنو میگویند، مشاهده وسواسگونه ای که حرکت را متوقف میکند. زندگی هم دقیقاً همین است. هر بار که با اضطراب چک میکنی که چرا هنوز نشده، هنوز نیامده، موج دوباره فرو میریزد و همه چیز به حالت قبلی خود باز میگردد. راه درست ساده است. شرط نو را بگذار و بعد رها کن و اگر درست کار کرده باشی، نشانه ها حتی پیش از نتیجه های بیرونی می آیند. نوعی حس سبکی در بدن، آرامشی که بیدلیل وسط روز پیدایت می کند. یک اتفاق کوچک هماهنگ یا جمله‌ای از زبان کسی، نمادی که جلوی چشمت ظاهر می شود یا دیداری غیر منتظره که پاسخ پرسش توست. خیلی ها این نشانه ها را نادیده می گیرند و می گویند تصادف است. ولی کسی که می فهمد می داند اینها سیگنال های اولیه اند. همان لرزش های ظریفی که خبر از موجی بزرگتر می دهند. تمرینش ساده است ولی قدرتمند. امشب یا فردا صبح 3 دقیقه وقت بگذار. بدنت را آرام کن، مانند دریاچه ای آرام و ساکت، و بعد چشمانت را ببند. فقط برای 30 ثانیه آینده ای را حس کن که می خواهی. نه در ذهنت، در بدنت. و بعد لبخند بزن و آن را رها کن. این هیچ یک خلأ مرده نیست. یک فضای زنده است. یک تاریکی پر از امکان، جایی که اثر پروانه‌ای از آن آغاز می شود و واقعیت تازه تو
آرام آرام راه خودش را به زندگیت می‌یابد. تصور کن یک موج نرم از درونت بلند میشه. آروم و نامحسوس. فقط نوعی تغییر ظریف در کیفیت توجه و احساس. شاید در همون لحظه چیزی بهت نده. اما یکی از عجیبترین قوانین این جهانه. هیچ موجی در خلأ نمیمونه. هر موجی دیر یا زود به میدان بزرگتری وصل میشه. دانشمندان و عارفان هر دو به چیزی شبیه به هم اشاره کردند. روپرت شلدریک از میدان مورفیک گفت: ایده‌ای که میگه موجودات زنده بخشی از یک میدان اطلاعاتی گستردن و الگوها و عادتها از همین میدان منتقل میشن. عارفان هم قرن‌هاست تکرار میکنن هر بیداری حقیقی یک انسان مثل پرتو نوره که تاریکی جمعی رو ذره ذره روشن‌تر میکنه. شاید این حرف‌ها شاعرانه به نظر برسه، اما وقتی بیاریشون به سطح خرد، ملموس و روزمره، تبدیل میشن به پدیده‌هایی که میتونی باهاشون کار کنی. پس سوال واقعی این نیست که آیا میدان جمعی وجود داره. سوال اینه تو کی و چطور به اون پیوند میزنی؟ یکی از ساده ترین راه ها برای فهم این پیوند همزمانی هاست. همون اتفاقات معناداری که اسمش رو گذاشتیم سینکرونیتی. یادت هست گفتیم وقتی شرط نو رو درست میکاری نشانه های ریز ظاهر میشن. در سطح جمعی هم همینه. یک نفر توی سکوت صبحانش تصمیم میگیره از ترس بیرون بیاد. هفته بعد همکارش در شهری دیگه جمله‌ای مینویسه که انگار پاسخ همون تصمیم خاموشه. 2 نفر دیگه هم همون ایده رو در شبکه‌های اجتماعی باز نشر میکنن. و ناگهان یک گفتگو بین صدها نفر شکل میگیره. آیا این تصادفه یا پژواک یک موج نو؟ بذار یک تصویر خیلی ملموس‌تر بزنم. تصور کن در یک محله کوچیک زنی هر روز صبح توی مغازش لبخند میزنه و به هر مشتری یک جمله کوچیک امیدبخش میگه. نه برای تبلیغ، نه برای سود، فقط از روی یک حس تازه. چند هفته بعد صاحب یک کافه همون اطراف تصمیم میگیره یک روز سفارش‌های رایگان بذاره. مدرسه‌ای چند خیابون اون طرفتر کارگاهی درباره مراقبه جمعی برگزار میکنه. هیچ کدوم از اینا با هم هماهنگ نبود، اما یک حس تازه در هوا راه افتاده. یک موج دومینو که از یک عمل ساده شروع شد. این همون مدل موج دومینوست که نظریه آشوب هم درباره‌اش هشدار می‌دهد. یک حرکت کوچک می‌تواند به الگوهایی برسد که خود سیستم بزرگتر را به یک جاذبه جدید یا اترکتور بکشاند. یک نظم تازه که بعد از آشوب پدید می‌آید. ولی 2 نکته بسیار مهم وجود دارد که نباید فراموش شوند. اول اینکه موجها تصادفی نیستند. آنها حامل فرکانسند. یعنی کیفیت علاقه، نیت و احساس مبدأ تعیین می‌کند که موج چگونه منتشر شود. موج ترس، اضطراب و شک در میدان جمعی بازتاب همان ترس را تولید می‌کند. موج آرامش، شهامت و شکرگزاری زمینه پدیدایی الگوهای هماهنگتر را فراهم می‌سازد. بنابراین انتخاب درونی تو حتی اگر کوچک باشد رنگ و جهت موج را تعیین می‌کند. دوم این که یک میدان جمعی مانند زمین نرم نیست که هر بذری را بپذیرد. بیشتر شبیه آب راکد است که برای ایجاد جریان
نیاز به تداوم و همپوشانی امواج دارد. یک لحظه نورانی کافی نیست تا فصل جدیدی بسازد، ولی تکرار خالص همان لحظه حتی در چندین نفر میتواند آن جریان را نگه دارد و بزرگ کند. بیایید با چند مثال ملموس دیگر این ایده را ببینیم. گاهی فقط یک صدا کافیه تا موجی جهانی بسازه. یادت میاد اون روزا که شروین فقط یه زمزمه کرد، چند خط ساده ولی صادق و شفاف، از دردی واقعی. همون صدا از کوچه‌ای کوچیک بلند شد، اما بعد از چند روز کوتاه به 10 زبان بازخوانی شد و در صدها شهر جهان پیچید. اون فقط یک ترانه نبود، اون یه فرکانس بود. فرکانسی که قلب‌ها رو کوک کرد و مرزها رو شکست. حالا از خودت بپرس، اگر یک ترانه ساده تونست چنین کاری کنه، اگر یک زمزمه تنها جهانی رو لرزوند، پس صدها قلب هماهنگ با هم چه خواهند کرد؟ اینجاست که اثر پروانه‌ای از یک بال زدن کوچک به یک طوفان آگاهی بدل میشه. تصور کن، صدها، هزاران یا حتی میلیون‌ها نفر، هر کدوم فقط برای چند لحظه روی یک نیت مشترک متمرکز بشن. آزادی، حقیقت، عشق یا کرامت انسانی. اون وقت دیگه این فقط یک موج محلی نیست. اون موج میتونه مثل یک زلزله فرکانسی کل میدان سیاره رو به لرزه در بیاره. ولی اینجا حقیقتی تلخ خود را نشان می‌دهد. من مدیتیشن هایی برای ایران ساختم. حتی یک بار ویدیویی موزیکال بر پایه فرکانس 46 هرتز که فرکانس سرزمین ایران است، با شعری زیبا از فردوسی ساختم. انتظار داشتم مثل همیشه دلها پاسخ بدهند، اما عجیب بود که با سکوتی عمیق روبرو شدم و بی‌اعتنایی از سوی همان عزیزانی که همیشه عاشقانه با هر مدیتیشن من همراه بودند. و من فقط بغض کردم. چرا وقتی پای ارتعاش شخصی می آید همه ما مشتاقیم، اما وقتی پای ارتعاشات جمعی و خاک مشترک من می آید خیلی ها عقب می کشند؟ این فقط یک تجربه شخصی نبود، این چالش بزرگ فرهنگی ماست. تا وقتی که از آن عبور نکنیم، آب از آب تکان نخواهد خورد. ما یاد گرفته ایم برای فردمان دعا کنیم، مدیتیشن کنیم، شفا بخواهیم، ولی برای جمعمان، برای سرزمینی که همه ما را در خود جای داده سکوت میکنیم و پرسش ساده ولی تعیین کننده اینجاست: اگر تغییر را فقط برای خودم بخواهم، آیا اصلاً تغییری رخ میدهد؟ یا وقتش رسیده که بفهمیم بیداری فردی بدون بیداری جمعی نیمه کاره میماند؟ به اطرافت نگاه کن. برای پسرک همسایه چه کردی؟ برای هم محله‌ای که در گرفتاری دست و پا میزند؟ این فقط روزگار نیست که ما را زمین گیر کرده، این ماییم. ما اگر در آرزوی بهترین ها، آینده نو، آزادی، سربلندی و نسل‌های آینده ایران هستیم، باید یاد بگیریم که از محدوده امن فردی خود بیرون بکشیم و همدیگر را ببینیم، دست هم را بگیریم. چون هر بار که یکی از ما دست دیگری را میگیرد، موجی ساخته می شود که فراتر از هر فرد آینده یک ملت را تغییر می دهد.
در نظریه آشوب میدونیم یک تغییر کوچیک میتونه سرنوشت یک سیستم عظیم رو عوض کنه. یک تلنگر کافیه تا زنجیره‌ای از واکنش‌ها شروع بشه و در نهایت به یک دگرگونی بزرگ ختم بشه. حالا تصور کنین قانون در سطح اجتماعی هم جریان داشته باشه. اگر یک شهر برخیزه و بقیه سکوت کنن، اون حرکت توی نویز جمعی گم میشه. اما اگر ده‌ها و صدها نقطه همزمان تلنگر بزنن، اون وقت دیگه اثر پروانه یک بال زدن خالی نیست. اون یک طوفانه. پس بیداری فردی فقط یک جرقه است، اما جرقه ها تا وقتی به هم وصل نشن، نور روشنی بخشی نمی سازن. اینجاست که باید صادقانه بپرسیم آیا می خوایم تغییر فقط در من بمونه یا آماده این وارد هماوایی بشیم که میتونه ارتعاش یک ملت و حتی فرکانس یک سیاره رو تغییر بده. نمونه ها همه جا هستن. یک زن توی یک شهر کوچیک به تنهایی تصمیم گرفت هفته 1-2 ساعت وقتش رو بذاره برای کمک به سالمندان. کم کم چند همسایه همراهش شدن. بعد یک گروه محلی شکل گرفت. و چند ماه بعد همون حرکت کوچیک تغییری واقعی در سیاستگذاری شهری ایجاد کرد. یا یک ترانه ساده و بی‌ادعا از یه دل زخمی بلند شد. اما چون احساس پشتش واقعی بود، موجش به صدها کشور رسید. حتی ما در علم هم این رو می‌بینیم. روانشناسی اجتماعی میگه احساسات میتونن مثل ویروس منتقل بشن. به این میگن سرایت هیجانی. حالا وقتی این سرایت رو با میدان اطلاعاتی جمعی ترکیب کنیم، روشن میشه چرا گاهی فقط یک نفر میتونه صدها نفر رو تکون بده. پس پرسش دوباره جلوی ماست. اگر هر انتخاب تو میتونه یک موج دومینو در شعور جمعی ایجاد کنه، امروز چی رو انتخاب میکنی؟ این پرسش شاید ساده به نظر بیاد، اما پیامدهاش از هر سمت بی انتهاست. چون اگه انتخابت از جنس عشق و آگاهی باشه، ممکنه روزی موجی که از یک کوچه و خیابون شروع شد، فرکانس یک ملت و حتی فرکانس زمین رو تغییر بده. چون خاک هم صدا داره و اگر باهاش هم فرکانس بشیم، نه فقط فرد بلکه یک ملت بیدار میشه. هیچ نسخه واحدی وجود ندارد. مسیر درست همان است که با فرکانس قلب تو هماهنگ است و اینجاست که باید به چیزی بنیادی بازگردیم، به مغز و قلب. مغز امواج الکتریکی می سازد و قلب میدان مغناطیسی. هر کدام از این دو داستان خود را می نویسد. یکی فریاد می زند می خواهم، دیگری زیر لب زمزمه می کند نمی توانم. نتیجه سیگنالی ناهماهنگ است. اما وقتی مغز و قلب هم صدا می شوند، زبانی تازه ساخته می شود. زبانی که میدان کوانتومی آن را می فهمد و این همان همفرکانسی است. همان کوهرنس است. قلب هزاران برابر قوی تر از مغز ارتعاش می فرستد و وقتی این دو در یک ریتم واحد کار می کنند، میدان بدن شفاف می شود و سیگنال روشن به کیهان می فرستد و در اینجا آگاهی نقش خودش را نشان می دهد. آگاهی فقط ناظری بی‌طرف نیست. آگاهی همان پرتویی است که از میان بی نهایت احتمال یکی را انتخاب می کند و آن را واقعی می سازد. این لحظه دیگر من می خواهم نیست. این لحظه من هستم. پس سوال این است: با همین افکار، همین احساسات، همین تپش قلب، کدام آینده را واقعی می کنی؟ کدام احتمال، کدام فرکانس با تو هم صدا می شوند؟ و درست همین جاست که سفر
از سطح فردی و جمعی به لایه‌های بعد میرسد، به جایی که دیگر فقط تو یا ما مطرح نیست، بلکه آگاهی کیهانی وارد می شود و اثر پروانه‌ای از یک تغییر کوچک به یک حرکت کیهانی تبدیل می شود. ما از فرد شروع کردیم. بعد دیدیم که یک تغییر کوچک میتونه موجی توی میدان جمعی بسازه. اما این تازه لایه میانی ماجراست. اگر کمی جلوتر بری متوجه میشی همه این موجها به شبکه‌ای خیلی بزرگتر وصلن. آگاهی کیهانی. تا وقتی فکر میکنی من فقط یک نفرم یا ما فقط یک ملتیم، هنوز داری توی محدوده‌ای بسته حرکت میکنی. اما لحظه‌ای میرسه که تجربه میکنی آگاهی مرز نداره. همون میدان کوانتومی که دانشمندا ازش حرف میزنن، همون دریای شعوریه که عارفان قرنها پیش به زبون خودشون توصیف کردن. این دیگه فقط یک باور شخصی نیست. از آزمایش‌های فیزیک کوانتوم گرفته تا پژوهش‌های علوم اعصاب، همه دارن به یک چیز اشاره میکنن. آگاهی بنیان هستیه. نه محصول مغزه، نه فقط نتیجه واکنش‌های شیمیایی، بلکه زمینه‌ایه که همه چیز از دلش زاده میشه. در نظریه آشوب، سیستم‌های پیچیده بعد از یک دوره بی‌ثباتی به سمت یک الگوی پایدار تازه کشیده میشن. به اون الگو میگن جاذب یا همون اتراکتور. در سطح کیهانی هم همین اتفاق میفته. هر بار که انسان‌ها با فرکانس عشق یا سپاسگزاری هم صدا میشن، یک نقطه جذب تازه برای کل بشریت ساخته میشه. عارفان بهش میگفتن عصر بیداری. دانشمندا میگن تغییر فاز. اسمش مهم نیست. حقیقت یکیه. جهان داره به سمت یک الگوی نو حرکت میکنه و انتخاب‌های کوچک ما سوخت این حرکته. اگر تا اینجا همراه آمده باشی، تغییر بنیادی در نگاهت رخ می‌دهد. خواهی فهمید تو همان آگاهی هستی که خودش را از طریق تو تجربه می‌کند. آن لحظه ای که در سکوت می‌نشینی، یا زمانی که بی دلیل عشق را می‌تابانی، یا وقتی که برای چیزی که هنوز رخ نداده سپاسگزاری می‌کنی، این فقط تمرین شخصی نیست. این خود جهان است که از طریق تو خودش را پیدا می‌کند. پس پرسش آخر این بخش این است: اگر واقعاً جهان از طریق تو دارد خودش را تجربه می‌کند، حاضری کدام نسخه از این آگاهی را به زندگی بیاوری؟ ترس را، کمبود را، یا فرکانس آزادی، عشق و آفرینش را؟ به یک ارکستر بزرگ فکر کن. هر ساز صدای خودش را دارد. گاهی برخی بی صدا میمانند، برخی ناهماهنگ میزنند و نتیجه آشوب می شود. اما همین که همه در یک نوت، در یک ریتم و در یک ملودی قرار می گیرند، چیزی رخ می دهد که از جمع تک صداها فراتر می رود. ما هم همین طور هستیم. هر فکر، هر احساس و هر انتخاب تو یک نوت در این ارکستر عظیم است. شاید به تنهایی کوچک به نظر برسد، مانند یک فلوت در گوشه صحنه، ولی وقتی هزاران نوت با هم صدا می شوند، ارکستر کیهان بیدار می شود و نور ستاره ها. به آسمان شب نگاه کن. یک ستاره شاید در دل تاریکی شب ناچیز به نظر برسد، ولی وقتی میلیون ها ستاره با هم می درخشند، آسمان به کهکشانی تبدیل می شود و کیهان با همین هماهنگی است که معنا پیدا می کند.
و حالا این پرسش آروم توی دل میمونه. آیا حاضری نوت خودت رو توی این سمفونی بزنی؟ آیا آماده ای فرکانس وجودت رو با آهنگ بزرگتری هم صدا کنی؟ چون در نهایت جهان منتظر توه برای اینکه بودنت رو توی یک ارتعاش تازه به میدان بیاری. و درست همون جاست که بازی تازه شروع میشه. رومی گفته بود دیروز باهوش بودم و میخواستم جهان رو تغییر بدم. امروز خردمندم و میخوام خودم رو تغییر بدم. و همین تغییر کوچیک در تو میتونه همون بال پروانه‌ای باشه که جهان رو به لرزه در میاره. اگر این ویدیو رو دوست داشتی لایک کن، کامنت بذار و با دوستات به اشتراک بذار.